به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. بوستان سعدی باب 4 در تواضع، حکایت خواجه نیکوکار و بنده نافرمان. روایتگر میهمان سامیا. بزرگی هنرمند آفاق بود، غلامش نکوهیده اخلاق بود. از این خفرگی موی کالیده ای، بدی سرکه در روی مالیده ای. چو صعبانش آلوده دندان به زهر، گرو برده از زشت رویان شهر. مدامش به رویا به چشم سبل، دویدی ز بوی پیاز بغل. گره وقت پختن بر ابرو زدی، چو پختند با خواجه زانو زدی. دمادم به نان خوردنش هم نشست، وگر مردی آبش ندادی به دست. نگفت اندرو کار کردی نه چوب، شب و روز از او خانه در کند و کوب. گهی خار و خس در ره انداختی، گهی ماهیان در چه انداختی. ز سیماش وحشت فراز آمدی، نرفتی به کاری که باز آمدی. کسی گفت از این بنده بدخصال، چه خواهی ادب یا هنر یا جمال. نیرزد وجودی بدین ناخوشی، که جورش پسندی و بارش کشی. منت بنده خوب و نیکو سیر، به دست آرم این را به نخواست بر. وگر یک پشیز آورد سر مپیچ، گران است اگر راست خواهی به هیچ. شنید این سخن مرد نیکو نهاد، بخندید که یار فرخ نژاد. بد است این پسر طبع و خویش ولیک، مرا زو طبیعت شود خوی نیک. چو زو کرده باشم تحمل بسی، توانم جفا بردن از هر کسی. تحمل چو زهرت نماید نخست، ولی شهد گردد چو در طبع رست.